حکایت آن امیر که غلام را گفت که می بیار. غلام رفت و سبوی می آورد. در راه زاهدی بود، امر معروف کرد، زد سنگی و سبو را بشکست. امیر بشنید و قصد گوشمال زاهد کرد و این قصد در عهد دین عیسی بود علیه السلام، که هنوز می حرام نشده بود ولیکن زاهد تغزیزی می کرد و از تنعم من می کرد. بود امیری خوشدلی میبارهی، کهف هر مخمور و هر بیچارهی، مشفقی مسکین نوابزی آبدلی، جوهری زربخششی دریادلی، شاه مردان و امیر المؤمنین، راهبان و رازدان و دوستبین. دور عیسی بود و ایام مسیح، خلق دلدار و کمازار و ملیح. آمدش مهمان به ناگاهان شبی، هم امیری جنس او خوشمذهبی. باده می بایستشان در نظم حال، باده بود آن وقت معزون و حلال. بابدشان کم بود و گفتا ای غلام، رو سبو پر کن به ما آور مدام. از فلان راهب که دارد خمر خاص، تابز خاص و عام یابد جان خلاص. جرعه ای زان جام راهب آن کند، که هزاران جرعه و خمدان کند. اندر آن می مایه پنهانی است، آنچنان کندر عبا سلطانی است. تو به دلق پاره پاره کم نگر، که سیاه کردند از بیرون زر. از برای چشم بد مردود شد، و از برون آن لعل دودالود شد، و از برون آن لعل دودالود شد. گنج و گوهر کی میان خانه هاست، گنج ها پیوسته در ویرانه هاست. گنج آدم چون به ویران بود دفین، گشت تینش چشمند آن لعین. او نظر می کرد در تین سست سست، جان همی گفتش که تینم صد توست. دو سبو بستد غلام و خوش دوید، در زمان در دیر رهبانان رسید. زر بداد و باده چون زر خرید، سنگ داد و در عوض گوهر خرید. باده ای کان بر سر شاهان جهد، تاج زر بر تارک ساقی نهد. فتنه ها و شورها انگیخته، بندگان و خسروان آمیخته. استخوان ها رفته جمله جان شده، تخت و تخته آن زمان یکسان شده. وقت هوشیاری چو آب و روغنند، وقت مستی همچون جان اندر تنند. چون حریصه گشته آنجا فرق نیست، نیست فرقی کندر آنجا غرق نیست. این چونین باده همی بردان غلام، سوی قصران امیر نیکنام. پیشش آمد زاهدی غمدیده‌ای، خشک مغزی در بلا پیچیده‌ای. تنز آتش‌های دل بگداخته، خانه از غیر خدا پرداخته. گوشمال مهنت بیزینهار، داغ‌ها بر داغ‌ها چندین هزار. دیده هر ساعت دلش در اجتهاد، روز و شب چفسیده او بر اجتهاد. سال و مه در خون و خاک آمیخته، صبر و حلمش نیمه شب بگریخته. گفت زاهد در سبوها چیست آن؟ گفت باده. گفت آن کیست آن؟ گفت آن فلان میر اجل. گفت طالب را چنین باشد عمل.
طالب یزدان و آنگه عیش و نوش، باده شیطان و آنگه نیم هوش. هوش تو بیمه چنین پژمرده است، هوش ها باید بر آن هوش تو بست. تا چه باشد هوش تو هنگام سکر، ای چو مرغی گشته سید دام سکر.